سلام گایز، تو این ویدیو میخوام بهتون یاد بدم که چجوری دکمه تایید رو روی PS3 کپی خور عوض بکنید. خب اول از همه میایم قسمت نتورک، گزینه کاستوم فریم تولز، میایم قسمت PS3 بیسیک تولز، بعد روی X registry تولز میایم روی این گزینه آخری این باتن اسیسمنت رو انتخاب میکنیم و حالا اینجا زده شده دکمه تایید، چون قبلش دایره دکمه تایید بوده. خب حالا برای تایید این تنظیم‌ها خب میایم کنسول رو ریستارت میکنیم. خب همونطوری الان ضبط شد دکمه تایید.